حالتون چطوره؟ خوبین؟ امروز من یکی از دوستام قراره که ویژن بورد 2026 مون رو با هم دیگه درست بکنیم. برای همین من گفتم کلا بیام یه توضیحی بدم در رابطه با اینکه ویژن بورد چی هست و حالا اگر شما هم دوست دارین که ویژن بورد 2026 یا 1405 تون رو درست بکنین، این یه سری از نکات میتونه بهتون کمک بکنه که به 80 تا 100% از اهداف ویژن بوردتون برسین. یعنی به من حقیقتا خیلی کمکه. من چون اولین ویژن بوردم رو 2 سال پیش اومدم درست کردم و به هیچ کدوم از عکسایی که توی ویژن بوردم گذاشتم نرسیدم تا اینکه ویژن بورد 2025 هم اومدم درست کردم و خب این سری نکاتی رو که الان میخوام بهتون بگم خیلی کمک کننده بود. اما حالا قبل از همه اینا بیایم ببینیم مثلا ویژن بورد چی هست. ویژن بورد یا حالا ترجمه فارسیش تابلوی آرزوها یک بوردی هستش که شما میاین اهدافی رو، یعنی عکس اهدافی رو که سال جدید میخوایم بهشون برسونین و روی این بورد میچسبونین و صرفا عکس هم نباید فقط باشه، یعنی میتونین مثلا استیکر، جملات انگیزشی هم توی بوردتون قرار بدین و کلا یه ابزاری که فقط کمک بکنه که شما بتونین به اهدافتون برسین. اما ویژن بورد صرفا یه چیزی نیستش که مثلا یه چند سالی هست ترند شده توی فضای مجازی. ویژن بورد یه بیس علمی هم داره این وسط، چون یه سری تحقیقات نوروساینسی رو که انجام دادن دیدن که وقتی که مثلا شما ویژن بوردتون رو درست میکنین و مرتب هی میذارین جلوی چشمتون، خود مغز یه سری از مسیرهای عصبی رو که کمک میکنه شما به اون اهدافتون برسین و قوی تر میشن. خب یعنی علنا خود مغزتون ناخودآگاه داره به شما کمک میکنه که برین توی مسیر قرار بگیرین و برین برسین به اهدافتون. علت دیگه‌ش هم اینه که مغز ما آدما فرق تجربی واقعی و از غیر واقعی نمیتونه تشخیصش بده. مثلا اگه بخوام با یه مثال ساده بیام اینو با این مثال ساده بیام اینو براتون توضیحش بدم، شما فرض کنین که دارین یه چیز ترش میخورین، مثل لواشک. به حالت عادی بزاق دهنتون ترشح میشه، من همین الانم که دارم در موردش حرف میزنم ترشح شد. حالا فرض کن که میای میشین یه جایی و صرفا داری فکر میکنی که داری چیز ترش رو میخوری، نمیخوری در واقعیت ها، فقط داری اینو تصورش میکنی، باز هم بزاق دهن شما ترشح میشه. و ویژن بورد هم یک همچین تأثیری روی مغز میذاره. یعنی خب وقتی که شما عکس از اهدافتون میذارین جلوی چشمتون، هر روز داری بهش نگاه میکنی و مغزت اینجوریه که انگار که مثلا این بدنی رو که من دارم کنترلش میکنم این لایف استایل رو داره، یا چه میدونم این ویژگی رو داره و در نتیجه خب به صورت خیلی ناخودآگاه شما اصلا قرار میگیری توی مسیر که برسی به اهدافت. مثلا یه چیزی رو که من امسال خودم تجربه کردم این بودش که خب من یکی از عکسای ویژن بورد امسالم این بودش که ورزشم روی روتین بیام انجام بدم و مثلا امسال بیشتر به ورزشم توجه بکنم و اوایل سال داشت خوب پیش میرفت تا اینکه یه 2-3 ماهی من به خاطر تنبلیم توی انجام دادن ورزشم تنبلی میکردم، واقعا یعنی انجامش نمیدادم، تا اینکه من اتاقمو که داشتم جابجا میکردم من نگاه افتاد به ویژن بوردم، اینجوری بودم که ورزش کردن امسال یکی از اهداف من بود و من شروع کردم طبق حالا برنامه‌ای که برای خودم چیده بودم ورزش کردم و یک همچین تاثیر رو ویژن بورد داره. یعنی میتونه باعث بشه که حتی شما انگیزه بگیری برای اینکه به اون اهدافت برسی. من یه لحظه نوتامو نگاه کنم که چیزی از قلم ننداخته باشم. درست. حالا میخوام بیام توضیح بدم که چجوری میتونیم ویژن بوردی رو درست بکنین که واقعا کمک بکنه بهتون. برای مرحله اول شما احتیاج دارین به اینکه برین بشینین یه جایی قشنگ فکر کنین که چه اهدافی رو دوست دارین توی مثلا سال 2026 بهشون برسین، یا حتی چه کاری رو دوست دارین که توی سال جدید استارتش بزنین. حالا اینجا 2 تا نکته هستش که میتونه بهتون کمک بکنه برای اینکه اهدافتون رو درست انتخاب بکنین. نکته اول اینه که توجه بکنین به بازه زمانیتون. بازه زمانی شما 1 ساله، یه دفعه نرین مثلا اشتباهی رو که من برای ویژن بورد اولم انجام دادم که باعث شد به هیچ کدوم از اهدافم نرسم، اینه که یه دفعه نرین هدفی رو انتخاب کنین که مینیمم 5 سال زمان احتیاج برای اینکه بهش برسین. پس اهدافتون رو بلند پروازانه انتخاب بکنین، یعنی واقعا توی اون هیچ محدودیتی نیست. اما اهدافی رو که انتخاب میکنین باید توی اون بازه زمانی 1 سال بتونین
حداقل به 80%شون برسیم. یعنی اگه یه جوری باشه که مثال میزنم یکی بیاد از من بپرسه که فلانی فرناز درست مطمئنی مثلا 1 سال کافیه برای اینکه به این هدف برسی؟ من قاطعانه بگم که آره، کاملا بازه مناسبی و من میدونم که میتونم بهش برسم. که من نکته بعدی که باید بهش توجه بکنین و میتونه خیلی بهتون کمک بکنه اینه که بیاین شما اهدافتون رو توی کاتگوری‌های متفاوت تقسیم بکنین. مثلا من خودم اومدم اینجوری تقسیم بندی کردم اهدافمو که کاتگوری‌های مثلا متفاوتی هست: لایف استایل، سلامتی، کار، تحصیلات یا عالم درستون، سفر، تفریحاتتون توی سال جدید. مثلا تفریحات هر سال من، یکی از تفریحایی که هر سال من انجام میدم کتاب خوندنه و خب برای 2026 من هدفم اینه که از 2025 تعداد کتاب بیشتری خونده باشم. دیگه ارتباطتون با خانواده‌تون، روابط عاشقانه‌تون، ارتباطتون با خودتون. میخواین سال مثلا آخر سال 2026 چه رشد شخصیتی داشته باشی؟ میخوای چه ویژگی از خودت رو شناخته باشی؟ چه ارتباطی رو مثلا میخوای با خودت داشته باشی؟ دیگه اهداف مثلا مالیتون. آره، اینا کاتگوری های هستش که حالا شما مثلا میتونین بیاین اهدافتون رو توی اینا تقسیم بندی بکنین. حالا دیگه وقتی که شما اهدافتون رو قشنگ مشخص کردین میریم به مرحله بعدی. مرحله بعدی پیدا کردن عکسایی هستش که اون هدف شما رو نشون بده. خب برای مثال من یکی از هدفهای امسالم اینه که بتونم بیشتر روی بافتنی فوکوس بکنم، یعنی بتونم پیشرفته تر یه جوری یادش بگیرم، چیزای بیشتری بتونم ببافم. و عکساتون رو مثلا شما میتونید از توی پینترست، اینترنت، مجله، از هر جایی که دوست دارین میتونید درش بیارین. من خودم از پینترست درشون میارم. بعد از اینکه دیگه عکساتون هم در آوردین، ما چون 2 مدل ویژن بورد داریم، یکی دیجیتاله یکی فیزیکی. دیجیتال رو باز من خودم مثلا توی کنوا درستش میکنم. میرم توی کنوا بخش یوتیوب تامنیل و آره مثلا این مال 2026 منه. میرم مثلا توی کنوا تو بخش یوتیوب تامنیلش و حالا عکسامو هر جور که دوست دارم مرتبشون میکنم. بتنایی رو که مثلا دوست دارم توی ویژن بوردم باشه اونا رو مرتب میکنم. و ویژن بورد فیزیکیتون اینجوریه که شما یک بوردی رو داری که حالا مثلا میتونه بوم نقاشی باشه، میتونه مثلا این مقوای بزرگ باشه، یه چیزی باشه که شما عکساتون رو بتونین روش بذارین، بچسبونین یعنی، و بعد دیگه شروع میکنم به درست کردن. حالا یه چیز دیگه هم که به من کمک کرد در کنار ویژن بورد که من بتونم به 90% اهداف 2025 برسم، یه سری ذهنیت‌هایی بودش که من سعی کردم توی خودم امسال به وجودشون بیارم. ذهنیت اول این بودش که کمالگرایی بیش از حد میتونه واقعا کمک کنه به اینکه به هیچ کدوم یعنی ویژن بوردتون ویژن بورد موفقیت آمیزی براتون نباشه. خب به چه صورت؟ مثلا من بخوام کمالگرایی خودم رو براتون مثال بزنم، قبلا من اینجوری بودم که می اومدم مثلا برنامه روزم رو دقیق می نوشتم که از این ساعت تا این ساعت تو باید این کار انجام بدی و وای به اون روزی که یهو یه اتفاق غیر منتظره می افتاد. مثلا من میگفتم که 7 صبح بلند شو، مثلا 7 تا این، بعد یهو مثلا ساعت 9 یه اتفاق غیر منتظره میافتاد و گند میخورد مثلا توی 9 تا 12 ظهر من اینجوری بودم که آره دیگه الان این اتفاق غیر منتظره بود و برنامه من خراب، روز من دیگه اصلا خراب شد و من دیگه مابقی اون برنامه رو انجامش نمیدادم، در حالی که تو یه بخش کوتاهی از روزت خراب شده، یعنی خرابم نشده، خب حالا یه اتفاقی افتاده که پیش بینیش نکرده بودی، ما بقیه روزت تو طبق برنامه میتونی بری جلو. کمالگرایی من اینجوری بودش که نه، یا باید 100% پرفکت باشه یا اگر که خراب شد خراب شد. من سعی کردم خیلی امسال کمالگراییمو کنترلشون بکنم، یعنی مثلا حتی سر ورزش کردنه که اومدم مثال زدم، اگر که نمی اومدم مقابله بکنم باهاش، این اینجوری بودش که تو الان 3 ماه ورزش نکردی دیگه دیگه فایده نداره. با اینکه من مثلا هدف امسالم این بودش که یکم وزن کم بکنم و خب اگر که طبق اون کمالگرایی جلو میرفتم و این چند ماه آخر سال رو نمیمدم ورزش بکنم وزن من کم نمیشد، ولی من سعی کردم باش مقابله بکنم. پس درسته یعنی متداوم انجام دادن یه کاری
کلید اینه که شما بتونین به اون هدفتون برسین. اما گاهی اوقات آدم به هر دلیلی خسته است، حوصله نداره، هورموناش بالا پایین، اصلا به هر دلیلی آقا تو میای میگی که من این هفته اصلا نمیخوام هیچ کاری، مثلا میخوام یه هفته میخوام بخورم بخوابم، هیچ کاری اصلا نمیخوام بکنم. هیچ مسئله‌ای نیست، یه هفته رو استراحتش بکن. بعدش مهم اینه که تو برگردی روی مسیر، یعنی اون دیگه اون اهدافتو به امان خدا نسپار. هیچ اشکالی نداره که وقفه بیفته توی کارتون، مهم اینه که شما برگردین روی اون مسیری که برای خودتون چیدین. و در عین حال گاهی اوقات پیش میاد که ماها بازم حالا به هر دلیل خستگی، بی‌حوصلگی، اصلا تایم نداریم. مثال میزنم، من میگم که فرناز تو باید برای اینکه به اون هدفت برسی روزانه 1 ساعت مثلا روی اون هدفت تمرکز کنی و تایم بذاری و اینا. بعد حالا ممکنه دفعه پیش بیاد که من نتونم 1 ساعت مثلا چیز بکنم، مثلا 10 روز در سال من ممکنه نتونم 1 ساعت روی اون هدفم وقت بذارم. 5 دقیقه که میتونم 5 دقیقه رو وقت بذارم. خب یعنی نیام بگین که حالا 5 دقیقه از 5 دقیقه قرار نیست تغییر خاصی انجام بده. چرا 10 روز 5 دقیقه معادل 50 دقیقه در سال میشه. فکر کنم منظورم رو بد بیان کردم. یعنی منظورم اینه که شما 10 روز بیاین 5 دقیقه هم روی اون کار وقت بذارین، 50 دقیقه بیشتره تا اینکه شما اصلا کلا نیایی و اون روز روش وقت نذاری. خب پس اینا توجه بکنیم بهشون. اشکالی نداره اگر نتونستی حالا مثلا اون روز 100% روی اون چیز وقت بذاری، 5% هم که تونستی بذار، باز از هیچی بهتره. یعنی واقعا قطره قطره جمع گردد با این دریاش نبرد. خب این یه ذهنیتیه که من فکر میکنم یعنی امسال من خیلی کمک کرد. ذهنیت بعدی که من کمک کرد اینه که مغز ما آدما، مخصوصا مغز من اینجوریه که حالا ولش کن فلان کارو. مثلا این صدا وقتایی که من میخوام ورزش بکنم، خیلی حالا خسته ای، ولش کن، حالا بذار فردا. بعد من میدونم من فردا نمیام اون کار رو انجام بدم. اگر که یه زمانی میخواین این کاری رو انجام بدین و مغزتون داره با تو مقابله میکنه، بهش بگین خفه شو و بلندشون کار رو انجام بدین. برای اینکه 99% اوقات به خاطر تنبلی است. یعنی اون تنبلی شماست، حتی بر منم بوده. تنبلی ما آدماست که داره ما نزدیک میشه که به اون هدفمون برسیم. یه سری تایما مجبوریم که به خودمون سخت بگیریم، با خودمون خشن برخورد بکنیم برای اینکه بتونیم به اهدافمون برسیم. خب ما رفتیم عکسامون رو اینا رو پرینت کردیم با بهار. برای اونایی که نمیدونیم، بهار یکی از دوستای خوب منه. من با بهار توی کالج آشنا شدم. کورسامون فرق می‌کرد ولی در صورت دوستیم دیگه الان با هم. امیدوارم صدا بیاد الان چون خیلی زودتر صدا هست. آهنگ و همه اینا میبرم که میزه این بری هم دارن خیلی سر و صدا بگذاریم دیگه. بشینیم اول یه چیزی بخوریم، بعد عکسامون و اینا رو قیچی کنیم دیگه، بچسبونیم، بعد ادامهش توی ولاگ می‌دیم. دیگه به آخر ولاگ نزدیک شدیم. من حقیقتا ویژن بورد 2026 رو بهتون نشون نمیدم، چون که کلا یه عقیده‌ای دارم وقتی مثلا آدم هنوز یه کاری رو انجام نداده بهش نرسیده، اونو خیلی نباید جارش بزنه و کلا نشونش بده. برای همین ویژن بورد 2026 من احتمال خیلی زیاد 2027 خالی. آفر. آره ولی من اوکی هم میتونم نشون بدم. البته تکمیل نشده هنوز، ولی بازم خیلی خوشگل شده. من وایب بهار ازش میگیرم. نازنین فرناز ویژن بورد منو خیلی دوست داره ولی خب خودم زیاد دوست ندارم، برعکس مال فرنازو خیلی بیشتر دوست دارم. این ویژن بورد منه که البته قرار تکمیل شه، یعنی چند تا عکس دیگه بهش اضافه شه، ولی خب فقط خواستم به عنوان نمونه و آخر ویدیو به عنوان حسن ختام آره فکر کنم آره به عنوان حسن ختام ختام بهتون نشون بدم. همین دیگه.